علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. صدا هست میکو؟ صدا هست، بله صدا هست. امیدوارم که خوب هستید. اینترنت الحمدلله خیلی ناز شد امروز. یعنی موضوع ما این رژیم به خسته شدیم یا نه؟ کامی اشوشنی تا بگو خسته شده یا همین رژیم یا نشده؟ باور کنید بیزار شدیم، بیزار. سبحان الله. این مردم ما همه که میفهمونیم باز همین ظلم همین اینو عادت کردن. 2 ساعت برق دارن، در واگن روسیه با میستن زندگی میکنن. سویتاشون هست، پدر و مادرشون سویت ندارن، میبرن آدم حقارت رو دشنام میکنن. این گفتم این رحمان و پول و پیشه های عزیزم ما بجن که اینا حال داشت بیمار بودین، نه دعا کردن که همین را گفته سامان همین تعجب زدم. با وقتی که بچهای امنیتی برام اومدن حضرت یک کس نیست، هر دش کسالن. او بچا گفتم این بچا بیزی بعد این مردم زنکو درای بسیار بد کردن، چیکار کردن؟ نه زنکو بسیار بد دونه کنه، در حق کی، در حق عزیز مو باید زنده باشه. ما نمیتونیم که گفتی گپو. ولی این برادر محمد اقبال این چاپلوسا کو همه خیلی بی عقل هستن. سبحان الله، آدم هزار نکنی که دل آدم میسوزد. اینا با میدونید برای چی کو همون صورت عزیزم ما صورت زنی وای ماندم ما دو روی زدگی از چشمش سیاه کو ناش کردم که ظلم و ستم عاقبتش وای گفتم. فردا این مردم خو اینا خو گریبان تو میگیره، همونجا خوشرو کرده نویستگی است. کسی را ظلم کردی فردا بسرت میبیاد، رحم نمیکند یگان کس تو با انا زنی پیشوای ملت اورا لایک مونی وای. سبحان الله، وای پرابلم خودتون میشد. من 2 بار نوار کردم در باره شما. شما باید شما پشت کننده احمقا، شما چهره عزیز ما رو نگاه نکنین، شما چهره رحمان رو نگاه نکنین. اونجا محمد تقوی یا پاستا مونده که رحمان حوزنک بیمارش نه ترسشونه. بله شما پست کنین، شما حد یکل لیچکی من بنویسین. این چی معنی داره؟ این چی؟ سبحان الله، همه تعریف دارید لایک مونده دو کس هر اینو بیمار ولی چوپلوسو بخبر آکو. همین انا دوست داری پیشوا، انا دوست داری زنی پیشوا. هر اینا سری سکرات به قرار دارن، چاپلوسا بخبرن. ما دعا میکنیم که عمر اینا دراز باشه. اینا باید زنده به دست مغول کنن. اینا باید در نزد این ملت جواب گویان. عزیز ما هزاران طفل مردم برده تگ خاک کردن پدر و مادرشون. باید تو اینا فکر کنید. ما هم قدر دعا کردیم خیر رحمان و دفع شود و تو عمرت دراز باشه که شوهر مستحکم گیری. این تو هم کسل بود دیگه، نسترین ویران شد. عزیز ما را با عادت دادنی بودی چخیلی بوده؟ عزیز ما را با پدرت، عزیز ما را میگم با پدرت دادنی بودی چی تا سخت توضیح شدی رنگی من. نه پدری من سین سالشون اکنون رفت تو یگون آدم بزبالی نه. توری ازیق نشو توری ای گفتی گپو. ما با همو کیرا دادنش بودیم، با همو غرمی اکو چی نام داره، با همو یا میگه کو در میونو بچی بزنی بچه‌ها بزنی. عباسی غرمی را دادنش بودیم. خیر گفتی گپو. عباس رنگ کوفته گشت. نه که عباس اول اطاعت نمیکنه دکو. برای اینکه حرام خوردگی هست. حرام که خوردگی هست، همین لقمه حرام آدم غضبی میکنه و آدم وای میکنه، ترسونچنگ میکنه و آدم هم خیلی بی غیرت میکنه. عباس میزنه همین سرپرش میگم بیمار میشد با میغلطت بیچاره. همین عباس به دیگر زن یوانم اون رفیقاش پرن کو چاپلوسای دیگری رحمانوف. عباس یا چوچی کلابی را میتیمش عزیز مورا یا کی را ما عباس غرمی را میتیمش. همین کاندیدات دیگه نیست. ما کاندیدات برای کی را نداریم عزیز مورا دیگه تمام. نه ما دعا میکنیم تا شوهری و پیدا میشود و الله مهربان هیچ کس رو تنها نمیمونه در این دنیا. حتما آدم همون مناسب خودش مییابد. ما دعا میکنیم که اینو نروان، اینو روان احوال فرزندان بد میشود. فهمیده مردم چی میشوند؟ رو افتاده میشوند. برای اینکه اینا زنده برای ما در کار هستند. این قضیه رو سیستم کردن این مردم. عبدالله گوش فروش هم گرفتنی شده است. همون پیستا فروش همون پیستا فروش گرفتنی شده است. زنگیر زیاد شد. او بعد فکر نکنه که او پول داره، پول نداره، پول همه را دولت میگیره. ان شاء الله پول همه دولت میگیرد، مردم با جای کار تامین میکنند. بعد درباره خاص شوخی کردیم اکنون سبحان الله این شوخی هم حد و کنار دارد و همه وای اون سگ پوتین برآمد گویا که ما میتوانیم همه قتل کنیم و همه کار میکنیم. حکومتی ها یک نفر برآمده عقل یگام چی نکردن. برای اینکه زنی بینیکوی همین پوتین که اسم رحمانوف و همین خاطر هیچ کس گپ نمیتونه، همش تلخ کفی پوتین هم پوتین تا باطلاق در گردنش غوطیدگی با حالی که میترسن اینا. ان شاء الله رحمان پوتینش هم دفع میشه دکو این رحمانوفش هم دفع میشه. نه که ما دعا میکنیم که نمرن اینا زنشون نمرن، که ما دعای خوب عمر دراز میخوایم اینا با اینا باید
این مردم در تاریخ اینو نوشته شدن که مردم اینا چقدر ظلم کردن، چقدر تکبری و رسوایی کردن، چقدر بی ایمانی کردن. هزارها تاجیک در روسیه مردن، استرویکا مردن، یک کس همدردی نکردن. حاضر با هر $100 مردم با دیگر یک جوغا با 17 سومون و دیگر جوغا با 27 سومون زده گرفتن. اینا بسیار بی ایمانن به خدا. اینا اکنون حال کم فرصت دارن، رستم و سامان و اسماعیل گلوبای امونا فرصت دارن، تلفن‌های قیمت دارن دستشون، برن پیش بیبی و باباشون، پیش پدر و مادرشون، آنها از نف شهادت بیارن، یعنی اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله. زن و شوهر همین حتما پیش از مرگشون چکنن تلفظ کنن که وضعیتشون بزی باکو. باور کنید ویدیو کارا پخش کردن اینترنت، ما مردم ببینن که اینا همون قدر ظلم کردن، همون قدر حرام خوردن، همون قدر این مردم غارت و دزدی کردن، هیچ چیز نبوده است، با دستای خالی میرفت. گرنگ نوریدین سبحان الله اگر احمد عقل می داشت اون میلیارد دلارای کو سه تا تاجیکستان میساخت بگذار 150,000 کس کش، هیچ کس وای نمیگفت. میگفت که خب کشتی فردا در قیامت خدا جواب میدی، نه که کارهای خوب کردی، نه که مردم رو خیلی کارو خیلی یعنی تاجیکستان رو برداشتی پیش بردی. سبحان الله صدها قدم به قفا نرفته باش تاجیکستان. من پدر لعنت ترین انسان هستم. در دوره که رحمان نبود 24 ساعت برق بود، رحمان 35 سال باز حکمرانی کرد، 2 ساعت ما برق داریم. شرمندگی نیست؟ بدبختی است، خیلی بدبختی است. این ملت ما باید بیدار شوند. عزیزم ما و رحمان به دلاتون نسوزد. سبحان الله فردا رستم با اون زنی رستم ببین انا بند نگاه کنید 35 سال دیگر با سرخمی در بدری ما دیگر این اولاد نگذاریم که اینها سری قدرت بیان. ما میخوایم مردم ما از سرشته کنیم در بدر و خاک بسر هم ملت ما سرخمان در نزد ملت‌های دیگر خیلی پست‌ترین شدیم. ما این رو نمیخوایم. رحمانوف اگر این جان مردن از همه مردمی توجه خواهش میکنم که همه بپا خیزد، جنازه هم کس نرود. ما طلب میکنیم که باید ما از مخالفین هم کس انتخاب کنیم. وعده کردن که ما همه مردم سرشته میکنیم. کو 1 سال 2 سال نگاه کنیم بعد بسری قدرت آمدن یکم کار بهبودی میکنن، نکنن رنگی رستم دفع کنیم. چخیلی که رستم اگر مردم بروین نمونن این مخالفا هم خیزن همه کس دفع کنن، گن شما ما لازم نیست، ما دیگر کس میخوایم. نه که ما 10 سال خونی جگر شدیم ان شاء الله رحمان ما به خاطر نفسمون نیستیم، ما ملت ما سرشته میکنیم. ما امید دارم رحمانوف همه قدر پول جمع کرد، میلیارد دلار جمع کرد، کو لیچن کنه فردا برای گفت محمد اقبال چه به تو دروغ میگی؟ من ساعتم برو دیگه نور کنه ما خسارت کردیم. فایده نکردم قرار پول ها. وقت از آنه که الله نخواهد که تو تبابت شوی هرگز و هرگز تو امیر رحمانوف که پدنالات خاک خود عمر داده سی خدا عجل داده سی الله وقتی که عجل بیاید دقیقاً با خواهش تو نمیشه. یکی جونش پدنالات گوزوری بروما این مردم همه باید جنازه برویان، این مردم همه باید جنازه برویان برای جنازه پیشوای ملت جنازه کم در کره همه باید بخیر باپو همون جا بگن که ما همینجا انتخابات میکنیم همین روز. فهمیدی این مردم هم میبینن که اونجا رفته دعای و فاتحه نکنن برای دعای رحمان و دعا فایده نداره دیگه. اخی میگه من عاش فی شیء مات فیه، هر کسی در هر حالت زندگی کرد همون حالت جونش ببره پادن اورت میگه کلمه ارزک در رحمان و کلمه چی ارزک میکنه نام رسول اکرم در منبر میبره حضرت معبد میگه که محمد معبد میگه که جو کلمه ارزک میکنه بطراخی عزیز ما من کی کلمه ارزک کنه نماز میخونه عزیز ما من در یگون شک ندارم. یکی پادن رحمان و فقیه گفت که چی کلمه ارزک نداره این کلمش پوتینه خدا بزنه اشکم به ایمانی خدا زده راخی چی بگیم اخی دیگه نباشد این خیلی باشد جنازهش روانو همون خاک می پرتون خاک این خیلی و میشه کو دونگی میشه دونگی میگه جای ما با همون بلندی چی میگه شما ما دونگی میگیم همون رنگی دونگی که شد همون قبر رحمانوف تمام مردم رقصیده گشته هموار کنن گفتن که اکنون ما انتخاب میکنیم دیگر آدم تمام من همین کارا باید بکنم مردم. همین که فهمیده که رحمانوف مرد حضرت معبد گفتی گپو میگفته که مرد تمام بدونه که روزی بزرگ فرا رسید، نه که خدا نکشش الله جانش نگیره رنگی شارون وره بیست دادم تنگاش کنیم گفتی گپو همون نفس نمیکشه شب بگیریم ما برای ما فایده ای همین ما نکشش اینا زن شهازی در عذابن غضب الله به گرفتارش لگن ولیکن فرصت دارن اسماعیل رود یا سامان رود ویدیو کنن گویان که تمام مخالفا بیاین همه حکومت گیرن. ما وعده میدیم و ویدیو با وعده یعنی بعد جانشون برود با ما میرویم اگر که همون شب برداشت مردن ما میرویم حکم مردم ما سرشته میکنیم. سبحان الله خیلی نمیشه دیگه. اینا بیان با بهتر همه رسوم میکنن. این یک درس ادب است برای فرزنداش و برای امنیتیاش به من گم ندارم هستن آدمای حلال خور. اینها چی میبرن فردا اگر همین عزیز ما رحمانوف پگا مرن یعنی چی میبرن بغیر از یه لب کفن دیگر هیچ چیز نمیبرن.
شما هم همین فردا بعد سری رحمان از ما شما خیال میکنین اینا یا اونقدر دام میکنه ولی یک سودی از نهم ایتاش پرت افتین و اونقدر مردم گپای بد زدوسن یا خیلی ناز گوسن خیلی بد انسان که بس سودی بود شاید دعای یگان آدمی بیگناه سودکر هوا گرفت که بردن سگای رحمان از نهم ایتاش پرت افتن ولی با خودش غلطی دیگه میگم کدام آدمی ساخت نهم ایتاش میغلطه این همیشه بچه‌ها زیخ شده هستن میگه همین دعای خوب نکنیمونش بم براخی مردک این تم هوجی یا شتا دادر کنون بزنم هم برادر کو خی کیسوت خالیان ما میخوایم کیسوت را پر کنه خداوند ما میخوایم که پدنالات بقبیم همین ملت مردمی که همین عذاب کشیده یعنی که همین عذاب بکش عذاب یک سر فراموش نکنید امیر میگم تون این تینت انسانی است همین انسان بدنش با جنت مطابق بود وقتی از جنت در زمینش موندن نه طاقت گرمی داری نه طاقت خنکی داری نه تا لوب حالت همین تغییرات میخواد درست ولی یک چیز برای انسان خوشاینده در همین درون ترما 30 سال برام بمونن زندان در عذاب بکشی و میخواد پرابلم از زندان ببرانت بعد یا جا برانت یا جای استراحت مونانت خیلی دیگه هم شرایط 100% باشه یا 10 روز بگذره بعد بیان بگن چی گپ میگه ماشاءالله راحت دارم یک او فراموش کردی برافت چیز پیش نره انا همین مردم که همین زندگیشون بعد همین مهاجرت در وطن که تنش زن فرزندش برگشته باشه فرزندش ظلم نشوه هم شرایطش مهیا باشه خونه همه شرایط درون خونه مهیا باشه خلادیل نکتور باشه زن دیگه دودوی نکنه همه تنش باشه همه مشقت گذشتگیت میروه این مردن پدنالتی سگ برای تو چی فایده ما آزاد اگه میدونیم که ما در مورد رحمان آزاد میشیم یا که با رستم بازوری میزنه اگه کار دیگه میکنه مردم ریختی که ما هدف اونم یکی همین ملت باید با پا بخیزه زنده و مرده رحمان فقط باید همین ملت با قپا بگیره انا همون وقت ما میتونیم که پلا را بر بگردونیم بیاریم و این ملت راحت کنه بگرده بعد میگه که الحمدلله کار کنیم انا درست گوش کنید من شما سوال دارم همین سوال جواب بدید هم مردم گوش کنن ببینن چی میگه همین رحمانوف چند سوم داره فقط کوتاه جواب بدید همین چند سوم داره هم رحمانوف اخی برادر محمد تقایف یک فراموش نکنید که یعنی که رحمانوف یک